أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا ولا كذابا صدق الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. امور اجتماعی، ژورنالیستای محترم، السلام علیکم رحمت الله و برکاته. اول تشریف آوری شما را به وزارت کار امور اجتماعی خوش آمدید میگم و من امروز خوش هستم که بازم در راستای تقویت نیروی کاری افغانستان یک تفاهمنامه دیگر امضا میکنیم که ضرورت مبرم مملکت ما فعلا است. شما میفهمین که سطح بیکاری در مملکت بسیار زیاد شده، مخصوصا در بین جوانان و نیروی فعال بشری ما، و یکی از فاکتورهای عمده که فعلا جوانای ما به ممالک دیگه میرن یک عاملش بیکاری است و به خاطر از اینکه این معضله را از بین ببریم و امکانات مختلف باید استفاده بکنیم تا بتونیم این درد خود دوا بکنیم، سطح مهاجرت کم شود، قوای بشری که ضرورت مبرم بر آبادانی ملک ماست او را برشان توانایی بدیم و امید بدیم که در ملک خود بانند، ملک خود آباد بسازند، به خاطر از اینکه ضرورت است. قسمی که دوستای بین المللی ما در بحث امنیت و بازسازی افغانستان در شرایط بسیار دشوار افغانستان همکاری کردن تا حال ادامه دارد که ما از پیششان سپاسگزاری از نمایندگی از مردم افغانستان و دولت افغانستان میکنیم، مخصوصا کشور آلمان که تقریبا 4 ماه پیش 100 سالگی دوستی افغان هند در قصر ریاست جمهوری تجلیل شد و ما روابط بسیار دیرینه با کشور آلمان داریم که سفر اخیری که رئیس جمهور هم به کشور آلمان داشتن واقعا از طریق رهبری کشور آلمان به خصوص محترمه انگلا مارکل صدر اعظم کشور آلمان واقعا همکاری های متداوم و دوامدار به افغانستان چی در عرصه نظامی و چی در عرصه ملکی و آبادانی مملکت و بخصوص در بخش وکیشنال ترینینگ یا آموزش مهارت ها داده شد که امروز ما شاهد تفاهم نامه هستیم که امضا میکنیم و این تفاهم نامه به همکاری کشور آلمان و همچنین ما تشکر میکنیم از حلقه دوستی افغان جرمن که در این مورد بسیار زیاد ما را کمک کردن. این تفاهم نامه را آماده ساختیم و سفری که ما داشتیم به کشور آلمان از طریق حمایت دولت آلمان یک انستیتوت بسیار بزرگ آموزش مهارت‌های فنی، تجاری و مسلکی در آلمان است در شهر اسن که اینا سابقه بسیار طولانی در تربیه کادرای که در مورد حرفه‌های مختلف ضرورت به اساس پلان‌های انکشافی ارگان‌های مختلف از اینا دارن و بر ما وعده سپردن که ما به اساس ضرورت مارکت کار برای شما کسایی را که میخواهید ظرفیتشان بالا بره به حیث ترینر براتون تربیه خود کردیم و بعد از این ترینر را به افغانستان خود آمد و اینا دیگه افغان ها را ترینینگ خود دادن که این بسیار یک هزینه بزرگ و یک سرمایه بزرگ قوای بشری برای افغانستان میشه به خاطر از اینکه اینا به استاندارد بین المللی ترینینگ میگیرن و وقتی که اینا دیگه شاگردا را تربیه میکنن اینا در هر نقطه دنیا قبول میشن و در داخل افغانستان هم کارهای معیاری را انجام داده میتونن که واقعا یک دستاورد بسیار بزرگ است. ما بازم این کمک به سویه کمک عمیق و دوستانه است که به حساب سال لیمیت نداره که چند سال هر قدر که افغانستان ضرورت داشته باشه این اینستیتوت همراهشان کمک میکنه، البته در چوکات قانون و قواعد و ضروریات مارکت کار افغانستان اینا همکاری خود کتما ادامه خود دادن. من امیدوار هستم که این آغاز خوب همکاری های تکنیکی بین کشور آلمان و افغانستان در بخش وکیشنال ترینینگ یا آموزش مهارت ها باشه و بعد از این من امیدوار هستم که یک تعقیب جدی از این داشته باشیم که در بحث تطبیقی باید وزارت ما بره. من بازم تشکر میکنم از سفیر صاحب که واقعا همیشه
مثل یک افغان همراه مردم افغانستان معامله کردن و خوشبختانه در این هم گپ زده میتونه، هم نوشته کرده میتونه. یعنی هیچ نوع مشکلی بین استافی که در داخل افغانستان است و سفیر صاحب یک مانع هیچ موجود نیست و واقعا از کارکردشان مردم افغانستان همیشه ممنون هستند. ما با امید همکاری‌های بیشتر و بیشتر کشور آلمان که در سابق هم داشت و حالا همراه افغانستان دارن، بازم تبریک میگم به مردم افغانستان که یک دستاورد است و امیدوار هستم جنبه عملی شما ببینیم. و همچنان از حلقه دوستی افغان جرمن که آقای الیاس عمر رئیسشان هستند در شهر اسن، واقعا من حیث یک افغان زحمت خود کشیدن و واقعا همراه ما زیاد تلاش کردن که من تشکر میکنم از اینا. من حیث یک افغانی که در جرمنی است ولی قلبا با مردم خود است و همیشه میخواهد که مردم خود همکاری بکنه و این سهولت ها را بر ما فراهم کردن. و بازم تشکر از تشریف آوری سفیر صاحب و همکارشان و جهان سپاس از همکاری های بیشایبه مردم آلمان، دولت آلمان. امیدوار هستم همیشه دوستی ما پایدار باشه و همیشه همکاری های خوبه که در موارد مختلف نظر به ضرورت افغانستان باشه ما از کشور آلمان داشته باشیم. تشکر از وزیر آقای خیلی خوشحال هستم که اینجا حاضر باشم و از دعوت شما برای امضا کردن این تفاوت نامه خیلی تشکر میکنم. مثل شما گفتید سه هفته پیش رئیس جمهور آقای اشرف غنی با هیئتش به آلمان رفت. آنجا ملاقات خیلی مفید داشت با صدراعظم، با رئیس جمهور، وزیر امور خارجه، وزیر همکاری اقتصادی و در این ملاقات ها، در این صحبت ها ما فکر شدیم که آلمان و افغانستان باید بیشتر همکاری کنند. همکاری ما، دوستی ما 100 ساله ادامه خواهیم داد و بخصوص در رشته تأسیس شغل‌ها خیلی مهم است برای افغانستان که چون اینجا مثل جناب معاق گفت سطح بیکاری خیلی بالا است و این هم باعث این است که اینجوری زیاد مهاجرین از افغانستان میروند به آلمان. این وضعیت در آلمان آسان نیست، اما هم برای افغانستان خوب نیست که بخصوص جوانان افغانستان را ترک میکنند. این جوانان را به این جوانان احتیاج، یعنی جامعه افغانستان به این جوانان احتیاج دارد برای بازسازی این کشور، برای بازسازی اقتصاد افغانستان. ما به افغانستان پشتیبانی میکنیم، کمک میکنیم و هم در آینده کمک نظامی هم نظامی و هم ملکی انجام میدهیم و این تفاوت‌نامه با این همکاری بین وزارت کار و امور اجتماعی و شهر اسن و این مرکز تعلیمات حرفی فنی خیلی مهم است و این یک قدم به این سو است و قدم های دیگر هم دنبال خواهند بود. تشکر. Thank you. Thank you so much. Thank you very much. Okay.
که امروز امضا شد بین سفیر کشور دوست آلمان و جناب وزیر. کومه برخه باسه که مثلا لکه پخوا به صورت که نجاری، مستری، رنگمالی مختلف دغه برخو کې دغه مشخصه شي. دوم دا چې تاسو په دې څومره ډاډمن یاست چې مثلا مثال په توګه وایم زه یو نجار یا یو رنګمال یم خو دا ورور غریب دی نو چې دی کار ونه کړي دروازه چې ونه کړي نو ماته به کار څنګه صحیح بل سوال است دو با واخلو بست کسی دیگه نداره دو سوال زمینه محمدی میانکار ما که سوال کرد که چی برنامه‌ای برای اینا وجود داره که اینجا زمینه یا شغل برشون ایجاد تا اونا بتونن که اینجا کار کنن. تشکر دویش میتونن در بر بگیره. اصلا قبلا متاسفانه یک چند رشته که دوامدار در سطح وکیشنال ترینینگ سنترهای ما بود اونموی ادامه داشت و بیازی که ضرورت مارکت مد نظر بگیرن مثلا فرزند زنها را تنها در خیاطی تربیه میکردن، در قالین بافی تربیه میکردن، در کامپیوتری که پر پسان درج کرده بود. اما ضرورت مارکت واقعا مد نظر گرفته نشد. یکی و دیگه ای که اینا مستندردایی را که ضرورت دارن و سرتیفای شون به اساس ظرفیتی که باید اینا حاصل بکنن او را نداشتن که ما همیاله اگر ما کارگرای خود به بیرون میفرستیم اونمو سرتیفیکیت متاسفانه کارگرای ما نداره فعلا. اما حال فعلا معینیت کار ما سر اول یک ارزیابی از قوای بشری مملکت که چقدر ما ظرفیت خود ما داریم، بعد از او به اساس ضرورت مارکت کار و پلان‌های انکشافی وزارتخانه ما نیروی کاری که ضرورت داریم او را ارزیابی میکنیم و بعد از او چیزایی را که ما نمیتونیم تربیه بکنیم در داخل مملکت ظرفیت‌ها را با زور از کشور آلمان از همین اینستیتوت خواستیم که بر ما تربیه کنن کادرای ما را و ما در آینده باز دیگران را تربیه میکنن. مثلا همیاله ما در کسی که در خط ریل باید بسیار زیاد آدم ماهر باشه نداریم. همیاله در انهار کسی را که بسیار ماهر باشه ما نداریم. یا رشته های مختلف دیگه که است ماهرین زراعتی است، همیاله پایپلاین تیر میشه. شما خبر دارین تاپیک یک پروژه بزرگ اقتصادی است گرچه او کشور ترکمنستان خودش قبول کرده که از زمین 4-5 ولایتی که پایپلاین تیر میشه به سطوح مختلف کارگرای ماهر و غیر ماهر، هدفم از انجینیرها و یا کسایی که حتی تا مزدور کار در اونجا کار میشه اونا را به 3 وزارتی که وزارت معارف، تحصیلات تولی و وزارت کار و امور اجتماعی وظیفه دادن که شما کادرها را انتخاب بکنین برای ترینینگ، بعد از او به کشور ترکمنستان فرستاده میشه تا که پایپلاین به افغانستان میرسه. از همین 4-5 ولایت ما تیار برش قوای بشری می داشته باشیم. یعنی اینمی فلسفه که کسی یاد میگیره و پس چرا صاحب کار نمیشه و به خاطر است که بر از اونجا مارکت موجود نیست و بیکار میمانه. شما همیاله کسایی را که مثلا ما بسیار زیاد دکتر صاحبا داریم همیاله بیکار هستن به خاطر از اینکه نظر به ضرورت و هنوز تخمین نشده و ما تولید کرده رفتیم دکتر. بنابراین بعد از این بعد چیزی که ضرورت است به اساس پلان‌های انکشافی که خوشبختانه شورای منابع بشری دولت که وزارت کار و امور اجتماعی اکثرا در سکرتریات یا در لید از این شورا می باشه، ما پلان 15 ساله قوای بشری را جور خود کردیم که به اساس ضرورت پروژه های انکشافی وزارت های مختلف از پلان های استراتژیکی که دارن، بعد از او ما میگیم که در 5 سال اول چی ضرورت داریم، در 3 دومش چی ضرورت داریم، در 3مش. بنان وقتی که مارکت بود بر یک کس، وقتی که ترینینگ گرفت هیچ وقت بیکار نمیمونه، پس اتومات میره اونجا جذب میشه. اما فعلا مشکلی که ما داشتیم همین مشکل بود که امیدوار هستم بعد از این پلانا این معضله دیگه موجود نباشه. تشکر.